همیشه یک صنعتکارای برجسته صنعت تاجیک میسازد در پلو این خیلی شخصیت کار میکنی و از سرچشمه آنها برای خود چیزی میگیری یعنی که قلبی خود شاد میسازی خواهی نخواهی به یک موافقت نائل میگردی نگفته نمانیم که همون سرودی مشهوره که اکای ظفر میکند رفتم به جز تو جویا در کوچه ها دویده این مالی اکی عزیز است شاید بسیاری ها میکاره ندانن او آهنگسازی هم میکند بعد یک سالی فیلارمونیا کار کردن مرا با خدمت حربی دعوت نمودن در خدمت حربی نیز در نزد سربازان هنرنمایی میکردم و بعد از ادای خدمت باز برگشتم به فیلارمونیا به کار آمدم و تا سال 1978 در آنجا فعالیت میکردم بعد اون مرا به انسبل مقام خانونی کمیته رادیو و تلویزیون به کار تکلیف نمودم سال 1978 با هنر اما با اختصاص نه به انسمبل شش مقام کمیته تلویزیون و رادیو نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به کار میواد تا صدای خود را باز هم در صنعت سنتی راست و قوی نماید و موقع و منزلت خود را در هنر جا و شود در جاده پیشه کردهش دست بالا عزیز الله در فیلرمان به همین کارا زمینه گذاشتن همین کارا یاد گرفتن انتخاب سرود انتخاب آهنگ این چیزای آموختن بعد در این بین به کمیته رادیو و تلویزیون به کار آمدن که این زمینه ها در اینجا کار نو به این کس بسیار زمینه خوب بود برای آسانی کار بسیار آدم خوب رسانید آن سال ها رهبری بدی انسامبل مخون خانان استاد شادروان علی جان صالح بودن باره برامادی مرا اون کس دیدن دو گفتن که خوب میشید که تو با دسته هنری مخون خانان با ما با کار می آمدی و با تکلیف اون کس رو من قبول کردم و با اونجا با کار رفتم در دسته هنری مخون خانان اون سال ها هنرمندان خیلی هم بزرگ استاد برنای ساق و احمد بابا قلوف با محمد نیازوف در آنجا اون زمان فعالیت میکردم که من نیز از این استادان خیلی هم سبق زیاد گرفتم برای رونق ایجادیات هم هنری والای این هنرمندان با من خیلی هم کمک زیاد رسان دائم نزد من میبینم که استاد همین سرودا گوش کنید که انا همین میسازد که من همین سرود سرایم با آهنگ زپس کرده می آوردم می بیارم حالی همه میخیل است مرج از من اگر کردم گناهی بیده جانا به حرفی من کمی گوش را من هیچگاهی نمی سازم فراموش چی کردم این که تو دل کردی از من زیرایی وردی قدرت در محیط ایجادی انسمبل شش مقام با چندین هنرمندان اصیل عزیز وهاب بدیع خوانده است از جمله با نگینه رؤوفوه مستانه ارگشوه محبوبه بویروه که این بدیعها همیشه میمانند در خاطر شنونده و مخلصان جاویدان من صنعت بدیع خوانی به من خیلی هم معقول بود و سرودهایی که من با این دسته هنری می آوردم از جانب استاد نگینه رؤوف و استاد مستانه ارگش و سرودها را معقول دانستند و با آنها نیز بدیعها اجرا نمودم از آن جمله سرود گل بدامان با استاد نگینه رؤوف و
بسیار بودن سرودایی که برای اکه عزیز موفقیت آورد، بسیار بودن، لیکن مردم انتخابان همون بدیه ها رو بسیار دوست داشتن. گل بدامان ایتیم وقتی که همراه اپای نگیره میخوندن بسیار پسند مردم بود، بسیار یک سرود زیبا بود. غنچه سر با باغ و گل و بوستانیتم، گل بدامانیتم، گل بدامانیتم، یک خلم چون پری تاوز چراغانیتم، گل بدامانیتم، گل بدامانیتم، یک خلم چون پری تاوز چراغانیتم، گل بدامانیتم، گل بدامانیتم، یک خلم چون پرتا چراغان تو هم، گل بدامان تو هم، گل بدامان تو هم، غنچه سرخ با باغ و گل و بستان تو هم، گل بدامان تو هم، گل بدامان تو هم، یک خلم چون پرتا چراغان تو هم، گل بدامان تو هم، بینی گینا میدونه خطی همروی کی خونه به نهایت توام اومده است، به نهایت زیبنده. من هم نوارا را گوگو تماشا میکنم، باز یک باری دیگر زنده میشم. از چمن دل زدم، سر به سر زدم، سر به سر زدم، با و گل و بستان تو، گل با دامان تو، گل با دامان تو. آقای نگینا یک زنی بود که حسی ملی داشت. یک اون بار من آقای نگینا رو ندیده بودم که اون لباسی ملی داشت رو ایواز کرده باشد با لباس های اروپایی. مقام بالا سنت سنتی شش مقام به هنر و پیشه عزیز و ها باز هم نور زیاد می دهد. بیشتر بردباری و رونق و رشد کاریش را در این انسامبل آوازدار می بیند و مقام هنرش را بالا. با این شهرت و شوکت و جا و منزلت تا سال 1996 در این حیات هنرمندان مستحکم یعنی پایدیوار سنت اصیل تاجیک کار می کند. سپس این انسامبل را ترک. راستی گفت یک وقتا من حتی مقاله انتشار کرده بودم در نشریه چرخی گردون با نام سکوت هنرمند دیر نمی پاید و واقعا همینطور هم شد. همون شب روزی که اکه عزیز باید سزاوار عنوان می گردید او سکوت اختیار کرد و سکوت این بیشتر فکر می کنم که با خاطر امون پیشبرد زندگی بود و وقتی که عزیز بابا سکوت اختیار کرد و با مثلا کار تجارت مشغول شد این یک وسیله بود برای همون پیشبردن زندگی خود، ولی همون الهامی که در قلب شور میزد طغیان میکرد همین الهام سرایندگی و واقعا هم نگذاشت که سکوت او دیر بپاید و باز هم آمد روی صحنه و این شب روزا ما با شما میبینیم که موفق شده است. باز مردمی که یادش کرده بود و مثل بیابان قلبهایش تشنه بود منتظر ترانه هایشون بودند، امروز باز بهره‌ور هستند از ترانه های زیبای عزیز وهاب. آهنگ و ترانه هایی که در طول فعالیت اجادیش عزیز وهاب چی در فیلارمونیا و چی در انسامبل دولتی شش مقام کمیته تلویزیون و رادیو ایجاد کرده و به خزینه طلایی رادیو وارد، شماره اشون به حسابند و دایره موضوع هایش فراخ. وطنداری و مردانگی، عشق و محبت، مهر و صداقت، نیکی و نکوکاری محک اساسی ایجاد عزیز وهاب را تشکیل داده، هر یک خوانده‌اش صمیمی و دلنشین و والاست و مانند این سرودهایش بی همتاست.
من لاله آزادم، من لاله آزادم، خود رویم خود بویم، در دشت مکان دارم، هم فطرتی در دشت و مکان دارم، هم فطرتی از خونی رگی خیش است گرنگ بروخ دارم، مشات نمی ساقه خود ساری فارغ زی مددگارم، نی در طلبی یارم، نی در غمی اغیارم، بر ساقه خود ساری فارغ زی مددگارم، نی در طلبی یارم، نی در غمی عزیز وهاب هنرمندی است که با صنعت سرندگی خود محدود نیست، یعنی که او می تواند که ماهرانه ترانه های کلاسیکی بسراید، همزمان با سرودهای عنعنوی نیز خیلی رغبت زیاد دارد و سرایدن ترانه های استرادی نیز خیلی به خوبی می پراید. جوشی می مستی بی در چهره گل آزادم و سرمستم، خوب کرده بهانم، رانده است جنونیش از شهر برسونم، آزادم و سرمستم، خوب کرده بهانم، رانده است جنونیش از شهر برسونم، دست جنونیش از شهر برسونم. چون آوازش مرغولدار است و صاف و تاجیکی و بلندیش چون دیجی حسار، شنونده هش هم از بشمار. با هنر بالا و با این صدای بایو ناتکرار عینی حال در انسامبل وطن وزارت مدافع کار میکند و چون سربازان شجاع و بیدارخواب وطن با صدایش با صنعتش وطنش را دفاع میکند. با نام تو سر کردم شعر و غزلی خود را، نو نو ظفرت هر دم الهام دهد بر ما، فرزند تو هستم من جان باد فدای تو، پیمان شکستم من در راه وفای تو، ریسپوبلیکای من، ریسپوبلیکای من، ریسپوبلیکای من. صدا از شب این محیط فرهنگی برخواسته و با سموی صنعت تاجیک پرو بال زده و با گرد و گوشه تاجیکستان دار و با دل خرد و کلون این ملت افتاده. تا زمانی که این صدا در گوش ملت تاجیک تنین انداز است، صاحبش این صدا و مثل غشتوی ان همین قلعه نگاه می‌دارد و استوار. و هر کی پرسند که صاحب این صدا کیست، البته باشندگان این محیط خرم میگویند عزیز وهاب، همون عزیز وهابی که با هنر بالا و تکرارش شهرتش رفته به گوشه گردون رسیده. فریاد رسید خاطری غم دید
در توی تو فریاد رسی خاطری کم دیده توی تو بیشی که برم داد که فریادی تو دارم پیشی که برم داد که فریادی تو دارم